این هفته در کلیک، حلاجی تهدید حکومت ایران درباره نظارت دوربینی بر پوشش مردم که کارشناسا میگن دست کم فعلا بیشتر بزرگنماییه. تا یه استفاده سالمتر از دوربین‌ها، فناوری‌های تازه که به پوشش زنده رویدادها در بریتانیا کمک کرده. بعدش هم در یه جزیره دیگه قراره کلی دهنتون رو آب بندازیم. سلام، به این برنامه کلیک خوش اومدید. من هادی نیلی هستم. این روزها هر جا که بریم نمیتونیم از زیر نگاه سنگین دوربین‌هایی که به ما خیره شدن در بریم. در پیاده‌روها، بین قفسه فروشگاه‌ها، ایستگاه‌های مترو، فرودگاه‌ها، همه جا این دوربین‌ها ما رو نگاه می‌کنند. این وضعیت حتی در جوامعی با سطح بالای شفافیت و دموکراسی و احترام به حقوق شهروندان به طور کلی مایه بحث و نگرانی کسانی شده که اعتقاد دارند اینجور چشم دووندن توی زندگی روزمره شهروندان میتونه در آینده زمینه نقض آزادی‌ها و حقوق اونها بشه. وقتی توی جایی مثل لندن چنین نگرانی مطرح باشه، فکرش رو بکنید در جاهایی با حکومت‌هایی که گوششون بدهکار حقوق و آزادی‌های مردم نیست چقدر میتونه نگران کننده باشه. با بالا گرفتن نافرمانی زنان از قوانین پوشش اجباری در ایران، بعضی مقامات انتظامی و قضایی تهدید کردند که از دوربینای مداربسته شهری هم برای شناسایی کسانی که به گفته اونا حجابشون را رعایت نمی‌کنن استفاده می‌کنن. اما کارشناسا میگن اینکه خود حکومت هم هیچ پشتوانه فنی برای این تهدیدها نشون نداده، به این خاطر که اصلاً هنوز چنین توانایی فنی در کار نیست. نمونش این فیلم که روزنامه همشهری، ارگان شهرداری تهران، مثلا به عنوان تایید این تهدیدها منتشر کرده. ولی چیزی که می‌بینیم صرفاً چیزی شبیه تصاویر یه دوربین دمدستی یا حتی گوشی تلفن که حالا به شیوهی هم که معلوم نیست چی این شهروند رو توش شناسایی کرده. برای اعمال این سیستم نظارتی جمهوری اسلامی به چندین بخش مختلف نیاز داره. یک بخشی سخت افزاری هست، در واقع تعبیه کردن این دوربین ها در سراسر کشور و مناطق که عمومی هست و یا اینکه دسترسی داشتن به دوربین های نظارتی کسب و کارهایی که وجود داره. یک بخش نرم افزاری داره. بخش نرم افزاریش در واقع تشخیص دادن چهره ها هست و در حال حاضر جمهوری اسلامی سیستم نظارتی که دارن و دوربین‌های نظارتی بیشتر برای طرح کنترل ترافیک هستن که اینها از نرم افزارها و سیستم مدل‌های استفاده می‌کنن که بیشتر برای تشخیص پلاک ها و خب خوندن شماره هست و ساده ترین روش هوش مصنوعی هست که به کار گرفته شده و برای تشخیص چهره در واقع دو مورد نیاز هست. یکی اینکه ضبط کردن این تصاویر و ذخیره کردنشون در بانک‌های اطلاعاتی بسیار بزرگ که حجم زیادی از اطلاعات هست، به خصوص که به صورت مولتی میدیا و ویدیو و عکس هست و علاوه بر اون یک قدرت پردازشی میخوان. قدرت پردازشی در واقع تمام این چهره ها شناسایی بشه و تمام این چهره ها مشخصا هر کدومشون یک پروفایلی داشته باشن بین تمام این جمعیت و البته تصاویر تکراری که ضبط میشه اینها با هم انطباق داده بشن. خب البته یک بخش دیگه‌ای که در واقع باید انجام بشه داشتن بانک داده و بانک اطلاعاتی از شهروندان، اطلاعات آدرس، شماره تلفنشون به علاوه چهره شهروندان هست که خب البته جمع‌آوری اینها تا حدی به صورت خودکار در گذشته انجام شده. یعنی زمانی که شما بخواید برید پاسپورت بگیرید، تصویرتون و عکستون رو باید بفرستید و علاوه اینکه اطلاعات شناسایی خودتون رو هم براشون بفرستید و خب کارت ملی هست، کارت هوشمند هست و از جاهای دیگه حتی سوشال میدیاها هم میتونه منبعی باشه برای تغذیه و گسترش دادن این بانک اطلاعاتی که فعلا فکر نمی کنم جمهوری اسلامی تو اون مقطع باشه که بتونه این سیستم نظارتی رو اعمال کنه و بیشتر تهدیدهایی که انجام شده تهدیدهایی برای رعب و وحشت ایجاد کردن بین شهروندان و تاثیر روانی داشتن روی این موضوع که البته جمهوری اسلامی همچنان قدم برمی‌داره به سرعت و محکم به رفتن به این سمت و سو، چون که نه تنها برای اعمال قانون حجاب اجباری بلکه برای موارد دیگه به خصوص کنترل جمعیت
معترضین در خیابان‌ها و همینطور شناسایی افراد و کنترل کردن افراد، رفت و آمد افراد، این رو افرادی که مد نظر داره در استفاده کنه. تجربه چنین استفاده‌هایی از فناوری‌های نظارتی و تطبیق چهره برای پیگرد مردم یا زیر نظر گرفتنشون بی سابقه نیست و همین حالا هم در کشورهای مثل چین یا اجرا شده یا آزمایش شده که از قضا از همپیمان‌های اصلی حکومت ایرانه. خیلی نهادهای بین‌المللی درباره احتمال این هشدار دادن که کشوری مثل چین که اون هم سابقه تمیزی درباره حقوق شهروندی نداره، به دوستانش در تهران این امکانات فنی رو بفروشه. که البته ظاهراً در این زمینه اقداماتی انجام شده، چون تا الان هم چندین شرکت و فرد چینی بابت تأمین تجهیزات فنی برای حکومت ایران که در جاسوسی از مردم یا محدود کردن دسترسیشون به اینترنت استفاده میشه، رفتن توی تحریم دولت‌های مثل آمریکا، بریتانیا و اتحادیه اروپا. در حال حاضر این امکان فنی رو بیشترین تواناییش رو کشور چین داره، هم تجربه و هم توانایی تولید این دوربین ها، و کشورهای دیکتاتوری دیگه همکاری های امنیتی داره، به خصوص با جمهوری اسلامی. حتی شواهدی هم هست که شرکت های چینی اینها توی ایران در این زمینه مشغول کار هستن. به نظر میرسه که چین کشور اصلی هست که ایران بر توانایی اون تکیه کرده برای اعمال این سیستم نظارتی. البته به نظر میاد حکومت ایران منتظر فناوری‌های پیشرفته نمونده و فعلا داره از شیوه‌های دیگه برای اجبار شهروندانش به رعایت قوانین سختگیرانه و پیگرد و اعمال فشار بر اونها استفاده میکنه. شواهدی وجود داره که حکومت ایران تلاش میکنه از دوربین‌های نظارتی شهری و اماکن عمومی استفاده گسترده‌تری بکنه. از جمله مثلا گزارش‌های متعددی هست که مغازه‌ها و جاهایی مثل کافه‌ها و رستوران‌ها رو زیر فشار گذاشتن تا تصاویر زنده دوربین‌های مداربسته‌شون رو مستقیم به نیروهای حکومتی بفرستند. از دوربین‌های توی خیابون‌ها که مایه دردسرن گفتیم، حالا یکم در گذشته بپریم به عقب. The world's finest equipment will be used, including the largest telephoto lens in the world and the zoom lens, which cost over £1,000, to bring the complete magnificent spectacle to this theatre. سال 1953 و تاجگذاری ملکه الیزابت دوم لحظه مهمی در فناوری‌های پخش تلویزیونی هم بود. خیلی از مردم تازه رفتن تلویزیون خریدن تا مراسم رو تماشا بکنن. 70 سال بعد و در مراسم تاجگذاری شاه چارلز سوم هم از فناوری‌های تازه برای ممکن کردن پخش زنده تلویزیونی از لندن به گوشه گوشه دنیا استفاده شد. حدود 700 کیلومتر بالاتر از کاخ باکینگام در لبه دریاچه لوک لموند در اسکاتلند، شبکه‌ای که دوربین‌های بسیاری رو به هم وصل می‌کرد برای پوشش مراسم تاجگذاری نصب شد. فکر کنین یه شبکه اختصاصی با فناوری 5G یا نسل 5 راه انداختیم. شبکه‌ای که تلویزیون‌های مختلف که از سراسر دنیا برای پوشش روز تاجگذاری به اینجا اومدن میتونن دوربینشون رو بهش وصل کنن. هدف اینه که به خبرنگارا آزادی عمل بده تا اگر میخوان برن وسط جمعیت و بدون برنامه‌ریزی قبلی با مردم مصاحبه کنن. کافیه یه بار تلاش کرده باشید وسط کنسرت یا یه جمعیت بخواید یه فایل برای کسی بفرستید یا روی توییتر و اینستاگرام بذارید. آدم زله میشه. گوشی تلفن آنتنش پره ولی فایل ارسال نمیشه. به خصوص که حالا جمعیت خیلی هم زیاد نیست. توی جمعیت‌های خیلی بیشتر این مشکل خیلی هم وخیم‌تر میشه. و وقتی که بخواید یه گزارش زنده تلویزیونی انجام بدین، این مسئله میتونه جلوی گزارشتون رو بگیره. کارو کلا مختل بکنه که قبلا پیش اومده. اما با افزایش کیفیت تصاویر تلویزیونی برای پوشش زنده، ارتباط اینترنتی خیلی بهتر و بهتری لازمه برای اینکه این تصاویر به دفتر تلویزیونی مخابره بشن. این گروه تلاش کردن این مشکل رو تا حد ممکن رفع بکنن. این در واقع یک شبکه کامل نسل 5 که توی 2-3 تا جعبه جا داده شده. اینجا یک کامپیوتر داریم. این نرم افزار نسل 5 و همینطور شبکه اصلی رو راه میندازه. یه سر آنتن اونجاست، یه آنتن هم اینجا و این کل شبکه 5G ماست. الان داریم داده های یک ویدیو رو باهاش انتقال میدیم. یه دوربین اونجاست که روی شبکه اصلی پخش میکنه و میره به یه گیرنده ویدیویی. این فید ویدیوییه که میتونیم اینجا روی این نمایشگر ببینیم.
خب این از شبکه، ولی دوربینا چطوری بهش وصل میشن؟ این یک جور دستگاه رمزگذاری اختصاصیه که خودمون سر همش کردیم. یک خروجی ویدیویی از این دوربین میاد و میره به جعبه رمزگذاری که اینجاست. یک کامپیوتر کوچک هم داریم که به شبکه نسل 5 وصلمون میکنه و همینطور ارتباط دو طرفه با اینترنت رو فراهم میکنه. اینطوری یک جایی توی دفتر مرکزی یک شبکه تلویزیونی تهیه کننده برنامه میتونه دوربین رو زوم کنه یا برعکس تنظیماتش رو عوض کنه و همه اینجور کارها. در واقع میشه این رو همه جا برد و واقعا ظرف 5 دقیقه یک شبکه به هم پیوسته راه انداخت. واقعا 5 دقیقه. کافیه یه بار توی یه جمعیت بزرگ سعی کرده باشید با گوشیتون فیلم بفرستید تا بدونید امکاناتی که همیشه میشه روشون حساب کرد اینطور وقتا به خواب و خیال شبیه میشن. به محض اینکه یه گروه خیلی خیلی بزرگ مردم جمع بشن یه جا، یهویی متوجه میشین با اینکه هنوز بالای صفحه گوشیتون نوشته 4G یا 5G ولی در عمل سرعت اتصالتون خیلی خیلی کم میشه. این چیزیه که ما نمیخوایم اتفاق بیفته و کسی جز اونها که میخوایم بتونه وصل بشه به شبکه‌مون، وگرنه منابعمون رو ازمون میقاپن و دیگه شبکه ارتباطیمون فایده‌ای نداره. گوگل در کنفرانس سالانه توسعه دهندگانش از اولین گوشی هوشمند تاشو این شرکت به طور کامل رونمایی کرد. قرار فناوری ترجمه همزمان دو طرفه هم اواخر امسال به این گوشی اضافه بشه. پیکسل فولد برای رقابت با گوشی‌های تاشو سامسونگ به نظر آماده میاد. در همین رویداد گوگل اعلام کرده قابلیت‌های هوش مصنوعی مولد رو به موتور جستجوش اضافه میکنه. قبل از اون همین چند ماه پیش مایکروسافت GPT-4 رو که با هوش مصنوعی کار میکنه و قابلیت مشابهی داره در موتور جستجوی بینگ گنجونده بود. گوگل گفته چیزی که اسمش رو گذاشته تجربه مولد جستجو در ابتدا در دسترس شمار محدودی از کاربران قرار میگیره و هنوز در مرحله آزمایشیه. اگه براتون فعال بشه میتونه به سوالات باز شما پاسخهای مفصل، اختصاصی و دست اول بده. استیو وازنیاک هم بنیانگذار اپل توضیح داده که چی شد تصمیم گرفت همراه چهره‌های عمده دیگه در زمینه فناوری درباره خطرات هوش مصنوعی هشدار بدند. آقای وازنیاک به زو کلاینمن خبرنگار BBC گفته که هر چند فناوری هوش مصنوعی قابلیت‌های هیجان انگیزی داره ولی او نگران سوء استفاده عوامل بد از این امکاناته. من فکر میکنم در کاری که میتونه انجام بده بهتر میشه و امیدوارم بالاخره بتونیم سر راهی برای وضع قوانینی براش به توافق برسیم که خیلی ساده بتونه بگه شما نیت بدی دارین، در این مورد دارین از خط قرمز عبور میکنین. حالا از خبرهای این جزیره در غرب اروپا بریم به جزیره کوچکتر در شرق آسیا، حدود 300 برابر کوچکتر. جایی که اگه یه بار رفته باشید میدونید چقدر گرمه، شلوغه و پر از هیاهو. سنگاپور. اسپنسر به این کشور شهر سفر کرده که خونه بیش از 5 میلیون نفره ولی از شرق تا غربش فقط 50 کیلومتره. فقط هم 140 کیلومتر از خط استوا فاصله داره. میگن سنگاپور جاییه که طبیعت به آینده پیوند میخوره. این یه قطب شکوفای امور مالیه که به نظر میاد خوب تونسته گلیمش رو از آب بیرون بکشه. اما اسپنسر به این جزیره رفته تا ببینه چطور دارند از فناوری برای حل یکی از چالش‌هاشون استفاده میکنن. وقتی به سنگاپور فکر میکنین شاید آب و هوای استوایی و گرمش تو ذهنتون بیاد، یا مثلا سرسبزیش، شاید هم معماری خیلی باحالش، یا آدمایی که میشناسین که اینجا زندگی میکنن و میگن خیلی زندگی تو سنگاپور باحاله. ولی این کشور جزیره کوچولو با چالشایی هم باید دست و پنجه نرم کنه. مثلا اینکه اینجا زمین خیلی گرونه و باید تقریبا همه چی رو وارد کنن. و هرچند غذاهای فرهنگ‌های مختلف همیشه دم دست آدمن، اما این یادآوری میکنه که 90% از غذاهای سنگاپور محصول بیرون از این کشوره. خب سنگاپور یک کشور خیلی کوچیکه و میتونید در نظر بگیرید که اونقدر زمین نداریم که خیلی از محصولات کشاورزی و دامی که برای غذامون لازم داریم رو پرورش بدیم. به خصوص حالا که داریم میبینیم چطور زنجیره تامین غذا زیر فشار بوده، چه بابت تغییرات اقلیمی و چه ملاحظات سیاسی یا بیماری‌های همه‌گیر.
ولی اینقدر کوچک بودن سنگاپور فایده های خودشو هم داره. دولت سنگاپور میتونه تصمیمای سریع بگیره، چابک، مثل یه استارتاپ، در حالی که کشورهای بزرگتر همونقدر توی قانونگذاری کندن که نفتکشای خیلی بزرگ تو تعویض مسیر. این شد که سنگاپور اولین کشوری شد که فروش گوشت کشت داده شده در آزمایشگاه رو تایید کرد و علاوه بر اون داره تلاش میکنه قلب محصولات پروتئینی بشه که به شیوه‌های جایگزین تولید شدند. ما فکر می‌کنیم در آینده جاهای خیلی بیشتری از جهان با همین چالش‌هایی که ما الان داریم مواجه بشن. اینه که سنگاپور می‌خواد جایی باشه که فناوری‌های نو در این باره شکل می‌گیرن، تجاری میشن و اینقدر در سطح منطقه و جهان بزرگ بشن که به جاهای دیگه کمک کنن مسائل مربوط به امنیت غذاییشون رو حل کنن. ما فکر می‌کنیم بتونیم در این باره موفق باشیم. این نه فقط یه فرصتی که به نیازهای خودمون رسیدگی کنیم، بلکه علاوه بر اون میشه به این فرصت‌های بزرگ اقتصادی بپردازیم. از نظر تولید مشاغل خوب برای مردمی که زندگیشون در سنگاپوره و برای کسب و کارها که در تامین نیازها در این فضا ببالند و رشد کنند. اینا یعنی اینکه فردا من قراره یه چیز خیلی خاص رو بچشم. اولین باری که گوشت پرورش یافته در آزمایشگاه رو قراره امتحان کنم. من دهنمو به دستان پرتوان یک آشپز خبره میسپرم و امیدوارم که بهتر از امشب پیش بره. واقعا نمیدونم این سس که میخوام بخورم چقدر تنده. ببینم. این سس خیلی تنده. باید اول یه چیزی بخورم که سوزش قبلی رو رفع کنه. شیر یه مایع خیلی پیچیده است، پر از مواد معدنی، چربی و پروتئینه که بیشترشون خیلی برای ما خوبن. یکی از بهترین این پروتئینا چیزیه که بهش میگن لاکتوفرین. همه ما جا داره که بیشتر ازش بخوریم، ولی فقط از شیر حیوانات به دست میاد. اینه که سخت میشه توی مواد خوراکی دیگه اضافهش کرد. البته تا الان اینطور بوده، چون این بچه‌ها یه راهی براش پیدا کردن. این لاکتوفرینه. بهش میگن طلای صورتی. طلا چون خیلی نادر و گرونه، صورتی هم به خاطر رنگش، به خاطر آهنی که داره. ولی این شرکت به اسم ترتل تری داره روی آخرین مراحل تولید انبوه این ماده کار میکنه، اما نه از گاوها و نه حتی از سلولای گاو، بلکه با تخمیر، با استفاده از خمیر ترش. این خیلی شبیه آبجو درست کردنه. این بشکه‌های بزرگ تخمیر سلول‌ها رو کش میدن که هر کدومشون مثل یک کارخونه عمل میکنن. فوت کوزه‌گری اینه که خمیر ترش مورد استفادهشون رو دستکاری و ژناش رو اصلاح کردن. شرکت تورتل تری این ژنا رو از اون دی ان ای گاوها که مسئول ساختن لاکتوفرینه گرفتن و توی دی ان ای سلولای خمیر ترش جاسازیش کردن. بعدش دیگه باید خمیر ترش مناسب رو پیدا کنید، توی شرایط درست تخمیرش کنید و به چیزی که بهش میگن تخمیر دقیق برسین و اون موقع است که خمیر ترشتون میتونه پروتئین خیلی بیشتری از شیر درست کنه. شیر گاو لاکتوفرین خیلی کمی داره، غلظتش کمه. این که برای 1 کیلوگرم لاکتوفرین چیزی حدود 10,000 لیتر شیر گاو لازمه. لاکتوفرین در حال حاضر در محصولات متعددی استفاده میشه. بیشترش میره برای شیر خشک نوزاد که خیلی هم خوبه، چون ارزش غذایی شیر خشک رو خیلی بالا میبره. در از فقط حدود 5% شیر خشک نوزادان لاکتوفرین داره، چون خیلی گرونه و سخت گیر میاد. مسئله دیگه شیر گاو اینه که لاکتوفرین و بقیه پروتئین‌های فعالش خیلی به حرارت حساسن و بیشترشون در روند پاستوریزه کردن شیر از بین میرن. در نتیجه حتی اگه شیر گاو بخورید هم فوایدی مثل لاکتوفرین بهتون نمیرسه. شرکت تورتل تری میگه وقتی تا پایان سال جاری میلادی این محصولش رو عرضه کنه، با تخمیر دقیق باید بتونه پروتئین ارزون و فراوون تولید کنه که میشه به محصولات زیادی اضافهش کرد، مثل نوشیدنی‌های ورزشی و البته شیرهای گیاهی مثل شیر جو و شیر بادو، و همه اینها بدون نیاز به حیوانات یا به زمین برای چراگاه‌هاشون. حالا که این شرکت در تولید لاکتوفرین ترکونده، میخواد کار روی تولید پروتئین‌های دیگه‌ای رو هم شروع کنه که معمولاً در شیر پیدا میشن و بعد میشه اونها رو به غذاهای دیگه‌ای به جز شیر هم اضافهشون کرد. لابد بعضیا میگن همچین ماده‌ای به نظرشون طبیعی نیست. به اونا چی میگی؟
بهشون میگم که هرچند این ماده به طور مستقیم از شیر گاو نیامده ولی در واقع همون پروتئینه. نشون میدیم که خیلی شبیه همونه، که ساختارش و کارکردش همونه که لاکتوفرین به دست اومده از شیر گاو داره. ما دنبال مجوزی هستیم که میگه این ماده به طور کلی بی خطر حساب میشه، چون همین الان هم توی شبکه غذایی وجود داره، همین الان هم داریم استفادهش میکنیم. ولی جالبه که اگه بخواین خود شیر رو توی آزمایشگاه درست کنین، روندش کاملا متفاوته. برای اون باید از خود سلولای حیوانی استفاده کنین، چیزی که توی گوشتی هم که منتظرمه تا در ادامه برنامه بخورم هست. تنوری، سرخ شده یا کبابی، شما دوست دارید گوشتی که میخورید چطوری باشه؟ خیابون ساتای در سنگاپور با فضای دود گرفتش یادآوری میکنه که چقدر بعضی از ماها هنوز عاشق گوشتیم. ولی صنعت گوشت برای محیط زیست خیلی خوب نیست. کلی زمین براش مصرف میشه که برای دامها غذا کشت بدیم و تازه دامها گازهای گلخونه‌ای هم درست میکنن و همینه که این روزا به دنبال راههای جایگزین هستیم. جایگزین‌های گیاهی برای گوشت. اما میشه گوشت رو مستقیم از سلول حیوانات هم کشت داد. برای همینه که اومدم به این رستوران تا یه غذای خیلی ویژه بخورم. گوشت جوجه کشت داده شده در آزمایشگاه که سرآشپز جف برام آمادش کرده. از هر نظر این گوشت جوجه است، ولی از یه حیوان ذبح شده نیومده. جوجه است ولی کشت داده شده از سلول. انگار خیلی هم شبیه مثلا سینه مرغ نیست که دورش پوست باشه. رگ و پی هم نداره. پس وقتی میبریمش تجربه متفاوتیه. این محصول رطوبتش خیلی بالاست. همه چی میشه بهش اضافه کرد. هر جوری بخوایم میشه بهش شکل بدیم. چیز جالب اینه که ماشین این کار رو طراحی کردیم. هر شکلی بخوایم میتونیم. میشه پوست بهش بدیم. میشه رون جوجه درست کنیم. میشه پای مرغ هم درست کنید؟ نوک، بال. لازممون نمیشه. مگه نه؟ پس هنوز درستش نکردیم. نگفت نه. باشه. حالا فکر کنم دیگه وقت یه سیخ جوجه است. همینطور که کباب جوجه من داره جلز و ولز میکنه، وقت داریم درباره یه مسئله نه چندان آشنا و خیلی ناخوشایند حرف بزنیم. گوشت کشت داده شده در آزمایشگاه این تصور رو ایجاد میکنه که انگار هیچ حیوانی در روند تولیدش آزار ندیده. متاسفانه این چندان درست نیست. گوشت کشت داده شده در آزمایشگاه به مصرف کنندمون اجازه میده بدون کشتن حیوانات گوشت بخوره، ولی برای اینکه این گوشت در محیط آزمایشگاه رشد کنه باید کاتالیزور اضافه کنیم. تا امروز این کاتالیزور سرمی بوده که از جنین گاو گرفته میشه. این رایج‌ترین سرم بوده. واقعیت ناخوشایند اینه که نه فقط سوالهایی درباره جوانب اخلاقی کشت دادن گوشت وجود داره، بلکه تولیدش هم خیلی گرون در میاد. با این حال شرکت گود میت تونسته اجازه بگیره از یک کاتالیزور دیگه استفاده کنه که موادش به جای این که از گاوهای به دنیا اومده گرفته شده باشن، گیاهی هن. این تنها راه حل جایگزین نیست. همون نزدیکی در دانشگاه ملی سنگاپور از آهنربا برای تولید چیزی که بهش میگن عوامل رشد استفاده میکنن، چیزی که به تکثیر سلولا کمک میکنه. اینم باز مسائل اخلاقی رو یه جا رفع نمیکنه، ولی مثل لاکتوفرین که یک کم قبل توی همین برنامه دربارش حرف زدیم، اگه بشه ماده اولیه اصلی اون رو ارزونتر تولید کرد، معما رو دیگه حل کردیم. اینکه گوشت کشت داده شده از سلول اینقدر گرونه به خاطر موادیه که باید در روند تولید استفاده کنن تا ماهیچه در ظرف آزمایشگاه رشد کنه. اگه یه همبرگر برای شما کشت بدم که باید 6 برابر براش پول بدین، شاید اصلا این محصول رو نخواین. اینه که بخش عمده‌ای از فرایند تولید گوشت کشت داده شده رو کنار گذاشتیم. مثلا سرم جنین گاوی قیمت بالایی داره، پس وقتی کنارش بذاریم میتونیم قیمتمون رو به بازه‌ای برسونیم که احتمالاً بیشتر مردم پولشون بهش برسه. اما حتی اگه قیمت گوشت کشت داده شده مثل گوشت معمولی هم بشه، بازم معنیش این نیست که مردم حتما قبولش میکنن. به سر تاریخ که نگاه کنیم، بشر از غذاهای زیادی استقبال کرده که اولش به نظرش غیر طبیعی می اومده. مثلا ماست برای غربی ها. واقعیتش اینه که در قرن گذشته تازه محبوب شد.
حالا دیگه هر گوشه دنیا ماست هست توی قفسه هر سوپرمارکتی. من فکر کنم قضیه گوشت کش داده شده هم همین باشه. اون شرکتی که مسئله تأمین عوامل اساسی تولید رو مثل لاکتوباسیلوس حل میکنه میتونه به این صنعت سرعت بده. البته که بعدش هم باید یه روند آگاهی رسانی ملی برای مصرف کننده داشته باشیم، ولی چیزی نمیگذره که تبدیل میشه به یه سوال یا دغدغه قدیمی. خب وقتش شده. سیخ جوجه کش داده شده من آماده است. انتظار داره منو میکشه. اولین باره که قراره گوشت کش داده شده بخورم. خب آزمون واقعی. فقط جوجه رو امتحان میکنم. خالی بدون فلفل و پیاز و اینا. فکر نکنم اصلا بشه فهمید که این گوشت جوجه معمولی نیست. اینم اسپنسر و سیخ جوجه کباب آزمایشگاهیش. این خط اینم نشون شاید تا چند سال دیگه شما هم از این کباب‌های کشت آزمایشگاه خورده باشین. برای اینکه غذای کافی برای همه پرورش بدیم باید به این ایده‌های نو فکر کنیم. الان که دیگه حشره داره به منوی غذایی رستوران‌های زیادی اضافه میشه. از دی اکسید کربن نیروگاه‌های برق جلبک تولید میشه. ایده‌های جالب برای تولید غذا هست. بستگی داره که ما چقدر دلش رو داشته باشیم که از اوشون امتحان بکنیم. خب حالا فعلا برگردیم همینجا توی لندن تا این قسمت برنامه کلیک رو به پایان برسونیم. میتونید این برنامه و برنامه‌های قبلی ما رو روی یوتیوب BBC فارسی تماشا کنید. تا برنامه بعد، بدرود.